به نام خدا. Hello everybody. سلام به همگی. درس 8 Lesson 8 کتاب Speak Now 1 از مجموعه درس‌های تدریس مکالمه و گرامر از مبتدی تا پیشرفته. کانال ما هست aparat.com/زبان12. حق نویس هستم در خدمت شما. خب بچه‌ها این درس اول می‌رسیم به vocabulary، واژگان. یک سری ورزش‌هایی رو شما می‌بینید. Look at these activities. به این ورزش‌ها نگاه بکنید. kayaking یعنی همون قایق سواری. skateboarding اسکیت یا تخت اسکیت سواری. snowboarding یعنی سرسره بازی روی برف معمولا با تخته. rock climbing بیشو نخونید. rock climbing صخره نوردی. skydiving چتربازی نمایشی. جت اسکینگ همون جت اسکی روی آب. بانجی جامپینگ پرش از ارتفاع با کش یا تناب کشی. و سرفینگ موج سواری. خب الان ما این صفات رو باید میتونیم به کار ببریم، صفاتی که در این کادر هستش با یکی از این ورزش‌ها. interesting یعنی جالب. کدومی که از اینا جالبه؟ which one is interesting؟ dangerous خطرناک. which one is dangerous؟ challenging چالش برانگیز. which one is challenging؟ fun باحاله. which one is fun؟ boring خسته کننده. which one is boring؟ کدوم خسته کننده است؟ و exciting یعنی هیجان انگیز. which one is exciting؟ این مثال اینجا آورده براتون. مثلا میگه که I think rock climbing is interesting. فکر میکنم که صخره نوردی جالبه. How about you؟ شما چی فکر میکنید؟ میگه I think it is boring. فکر میکنم کسل کننده است. به این صورت میشه. مثلا فرض کنید کدومی که از اینا پیشتون خطرناکه؟ مثلا بانجی جامپینگ یعنی پرش از ارتفاع که یه کش میبندن دور خودشون یا یه تنابی. میگید که I think فکر میکنم bungee jumping is dangerous. فکر میکنم که خطرناک است این ورزش. How about you؟ شما چی فکر میکنی؟ از نظر شما مثلا نه خطرناک نیست بلکه fun باحاله. میگید Oh I think it's fun. یا هیجان انگیزه. Oh I think it's exciting. I think it's interesting. I think it's challenging. خب بچه ما این ورزش ها رو باش یه مکالمه ساخته اینجا conversation و میگه که listen گوش بدید. How does Lori feel about rock climbing؟ feel about یعنی چه احساسی داره لوری راجع به rock climbing یعنی صخره نوردی. What does Lori want to do؟ لوری میخواد چی کار کنه؟ خب مکالمه رو داریم بین این دو نفر، مین یانگ و لوری. مکالمه رو یه بار گوش بدین، بعد من چند تا سوال و اینا بپرسم، آخر سر مجدد مکالمه رو بازم پخش میکنم. So, let's go. Listen please. Would you try kayaking? Page 18. Conversation. A. Listen. How does Lori feel about rock climbing? What does Lori want to do? It's our first day in New Zealand. What do you think about kayaking? It doesn't seem safe to me. Really? I'm sure it's safe. How do you feel about rock climbing? It looks really hard. Do you think bungee jumping looks fun? No. So, what do you want to do? I just want to walk around today. Okay, you listen to the conversation. گوش دادید به مکالمه. مین یانگ میگه It's our first day in New Zealand. روز اولمونه تو نیوزیلند. What do you think؟ فکر میکنی که چی فکر میکنی؟ What do you think یعنی چی فکر میکنی؟ About kayaking راجع به قایق سواری چی فکر میکنی؟ یعنی چی؟ یعنی نظرت چیه؟ خب یعنی خوبه بریم. دوره میگه It doesn't seem safe to me. safe یعنی امن، بی خطر.
سیم به نظر رسیدن. به نظرم چیز امنی نیست، یعنی خود خطرناکه. مینیانگ میگه really واقعا I'm sure it's safe. مطمئنم امنه. مطمئنم امنیت داره. مطمئنم بی خطره. How do you feel about rock climbing؟ بعد how do you feel باز یعنی چه احساسی داری. بازم میتونیم بگیم نظرت چیه راجع به rock climbing. بریم صخره نوردی. لوری میگه it looks really hard. looks یعنی به نظر رسیدن، مثل سیم که اینجا داریم. به نظر خیلی سخت میاد. خب مینیانگ میگه do you think فکر میکنی که بانجی جامپینگ یعنی پرش از ارتفاع با طناب looks fun باحاله؟ لوری میگه no اینم نه. هر چی اون میگه این رد میکنه. مینیانگ میگه so what do you want to do؟ what do you want to do؟ پس میخوای چی کار کنی؟ لوری میگه I just want to walk around today. امروز فقط میخوام چی؟ walk around یعنی برم اطراف قدمی بزنم. خب حالا یا میترسه یا اینکه فکر میکنی کدوم از این ورزش ها مناسب نیست و تصویر شما کایاکینگ رو میبینید در رودخانه. خب چند تا سوال بپرسم. Where are Min-young and Lori؟ این دو نفر کجا هستن؟ They are in New Zealand. Is it their second day؟ Is it their second day؟ روز دومشونه؟ No, it's their first day in New Zealand. خب سوال بعدی. What does Lori think about kayaking؟ What does Lori think about kayaking؟ بچه بازم میگم این قسمت های گرامریشو مثل دو داز سوالی منفی کردن رو توی سایر ویدیوهای من ببینید از همین دوره مکالمه و گرامر، کتاب فور کورنرز. اونجا گرامر رو گفتم کامل. خب دوباره میگم What does Lori think about kayaking؟ نظر لوری راجع به کایاکینگ قایق سواری چیه؟ میگیم که Lori thinks rock climbing گفتیم دیگه درسته؟ How does Lori think about... یه بار یه سوال کایاکینگ رو بریم. How does Lori think about kayaking؟ She thinks it's not safe. She thinks فکر میکنه که it's not safe. How does Lori feel about یا همون think about یا feel about rock climbing؟ نظرش راجع به صخره‌نوردی چیه؟ She thinks it's really hard. She thinks اسم سوم شخص میگیره it's really hard. خب ببینید جملهش رو نوشتم. She thinks it's really hard. thinks اسم سوم شخص داره. سوال بعدی. What does Lori think about bungee jumping؟ What does Lori think about؟ لوری چی فکر میکنه راجع به لوری در واقع بخونیم bungee jumping. سوال بعدی یا اینجوری بپرسم Does Lori like bungee jumping؟ Does Lori like bungee jumping؟ آیا لوری بانجی جامپینگ یعنی پرش از ارتفاع با کش رو دوست داره؟ No she doesn't. No she doesn't. خب سوال آخر. مینگیانگ که خب انگلیسی زبانم نیست، در واقع نیتیو انگلیسی نیست، لهجه‌ش هم مشخصه، میگه What do you want to do؟ میخوای چی کار کنی؟ حالا ما این رو you رو به لوری تبدیل میکنیم. پس بعد what do بعدش what does. What does Lori want to do؟ What does Lori want to do؟ یعنی لوری میخواد چی کار کنه؟ اینجا که گفته I just want to من فقط میخوام، این آی رو میکنیم she. She just wants اسم سوم شخص باید بگیره. She just want البته wants اسمشو من ندادم، درسته. حالا She just wants to walk around all day. She just wants فقط میخواد که walk around all day کل روز رو راه بره، قدم بزنه. خب بریم به قسمت بعد. Okay, let's turn to page 19. بریم به صفحه 19 و چند تا اصطلاح یاد بگیریم. Asking for opinions. Opinions بچه یعنی نظر، عقیده. نظر کسی رو پرسیدن و سمت راست هم giving opinions، دادن نظر و حالا جواب دادن به اون نظر. مثلا شما از کسی این پرسید نظرش میخواد بدونید، میگی که
What do you think of? What do you think of? چی فکر میکنی راجع به kayaking قایق سواری؟ یا میتونیم بپرسیم How do you feel about? چه احساسی داری راجع به kayaking قایق سواری؟ یا Would you try? میخوای امتحان بکنی kayaking قایق سواری رو؟ خب حالا به این سه شکل میتونیم پاسخ بدیم. نفر دوم میگه I think it's fun and exciting. فکر میکنم که fun باحاله و exciting هیجان انگیز. یا I think it's fun فکر میکنم باحاله but dangerous اما خطرناک. یا I don't think it's very safe فکر نکنم I don't think it's very safe خیلی امن باشه. خب بعد سوال میپرسید دوباره Do you think آیا فکر میکنی kayaking looks fun قایق سواری باحال به نظر میرسه؟ میگید که it looks exciting هیجان انگیز به نظر میرسه. یا it sounds یا seems این دوتاش یکیه مثل همون looksه. dangerous to me یعنی از نظر من خطرناک به نظر میرسه. خب بچه یه بار دیگه مکالمه رو کار بکنیم یعنی گوش بدید فقط. What does Laurie want to do? It's our first day in New Zealand. What do you think about kayaking? It doesn't seem safe to me. Really? I'm sure it's safe. How do you feel about rock climbing? It looks really hard. Do you think bungee jumping looks fun? No. So, what do you want to do? I just want to walk around today. Page 19. Pronunciation. A. Listen and practice. Notice how the first noun receives more stress in compound nouns. 1, Skateboarding. 2, Jet skiing. 3, Rock climbing. 4, Bungee jumping. B. Listen. Underline the stress in the words below. 1, Snowboarding. 2, Skydiving. 3, River rafting. 4, Mountain biking. خب بچه این قسمت پرونانسیشن بود که شما کلمات ترکیبی رو میشنوید که بهش میگن compound nouns یعنی کلمات ترکیبی متشکل از دو کلمه است. skateboarding کلمه skate رو با استرس بیشتری میخونیم. استرس یعنی تکیه و فشار صدا بلندی صدا. دو تا کلمه است skate به اضافه boarding. skateboarding skate یعنی کلمات پررنگ و بخش اول رو با صدای بیشتری میخونیم. jet skiing rock climbing bungee jumping قسمت بی هم به همین شکل snowboarding skydiving river rafting یعنی موج سواری توی رودخونه توی آبهای تند رودخونه mountain biking یعنی دوچرخه سواری در کوهستان. Okay everybody let's turn to lesson 9 بچه بریم درس 9 که ما همیشه در این ویدیوها در هر ویدیو 2 تا درس رو با هم تدریس میکنیم. خب عنوانش هست Do you have any brothers? Do you have any brothers? هیچ برادری داری؟ Do you have any brothers? خب بچه یک سری واژگان رو داریم vocabulary و این واژگان نیست داریم and اینا رو وصل کنیم به این قسمت. ببین من وصل میکنم و بعد براتون میخونم. خب بچه نیست یعنی پسر برادر یا نیست دختر برادر یا خواهر شما. فرق نمیکنه که میخواد بچه برادرتون باشه یا خواهرتون ولی باید دختر باشه. نیست میشه F. Brothers
or sister's daughter یعنی دختر برادر یا خواهرتون. aunt میگن aunt هم میگن یعنی عمه یا خاله میشه C. father's or mother's sister یعنی خواهر بابا یا مامانتون. و شماره 3 nephew یعنی پسر برادر یا خواهرتون میشه E یعنی brothers or sister's son پسر برادر یا خواهرت. number 4 grandparents number 4 grandparents خب uncle هم گفتیم. parents number 6 والدین میشه A mother or father پدر یا مادرتون. و شماره 7 cousins بچه ها 8 نفره پسر دایی عمه خاله یا عموتون این 4 نفر یا دختر دایی عمه خاله عموتون این هم 4 نفر میشه 8 نفر. پس معلوم نیست cousins که میگن پسر یا دختر یا بچه کیه دایی عمه عمو یا خاله میشه G aunts or an uncle's children یعنی بچه های عمه یا خاله یا عمو یا داییتون. خب بچه بریم سراغ مکالمه. let's go to the conversation ولی قبل از اون میتونیم یه مکالمه کوچولو استفاده کرده. how many brothers do you have چند برادر داری؟ how many brothers brother باید اسم جمع بگیره و گفته I have one brother یه برادر دارم. how many brothers do you have تو خودت چند برادر داری؟ میگه I don't have any brothers برادر ندارم. میتونی اینو در مورد خواهر بپرسید، در مورد عمو، عمه، خاله، در مورد تمام اینها اینو بپرسید. خب الان یه مکالمه رو داریم. let's turn to the conversation بریم سراغ مکالمه. میگه how many sisters چند تا خواهر does Teresa have ترسا داره. how old is Teresa's brother بعد برادرش چند سالشه. okay let's listen بریم گوش بدیم. Lesson 9. Do you have any brothers? Page 22. Conversation. A. Listen. How many sisters does Teresa have? How old is Teresa's brother? Hi, Teresa. Did you get gifts for your family yet? No, I have no idea what to get my sisters. How many sisters do you have? I have 3 sisters. Why don't you get them keychains? That sounds good. And now something for my brother? You have a big family. How old is your brother? He's 12. What's his name? His name is Sebastian. خب بچه این مکالمه بین نیت و ترسا هست. نیت میگه که Hi ترسا سلام ترسا. Did you get یعنی گرفتن. Gifts یعنی هدیه. آیا هدیه‌ای رو for your family yet هنوز برای خانوادت نگرفتی؟ هدایایی رو برای خانوادت نگرفتی هنوز؟ yet یعنی آیا هنوز. ترسا میگه no I have no idea یعنی اصلا نمیدونم. What to get my sister چی بگیرم برای خواهرانم. get یعنی بگیرم sisters یعنی خواهران اسم جمع داره دیگه. نیت میگه how many sisters do you have چند تا خواهر داری؟ ترسا میگه I have 3 sisters 3 تا خواهر دارم. نیت میگه why don't you get them keychains چرا براشون keychains دست کلید نمیگیری؟ ترسا میگه that sounds good مثل که فکر خوبیه. and now something for my brother حالا یه چیزی هم بگو برای داداشم. این نظرشون میخواد. نیت میگه you have a big family خانواده بزرگی داری. how old is your brother داداشت چند سالشه؟ ترسا میگه he's 12 حتی بچه میتونیم میگه he's 12 years old. نیت میگه که what's his name اسمش چیه؟ ترسا میگه his name is Sebastian اسمش سباستیان است. خب چند تا سوال بپرسم. Did Teresa get gifts for her family آیا ترسا هدایا رو برای خانواده‌اش گرفت؟ میگیم no she didn't نه نگرفت. بعد میگیم why چرا یا why not چرا نه. اینجا گفته I have no idea من اصلا نمیدونم ایده ای ندارم. حالا I رو میکنیم she have هم باید بشه she has no idea
what to get her sisters. She has no idea. She has no idea. او اصلا نمیدونه what to get her. ما میشه her sisters. برای خواهرش چی بگیره. اینجا گفته how many sisters do you have. یعنی چند تا خواهر داری. خب ما میگیم چند تا خواهر او دارد. you رو میکنیم she که ترسا باشه. میگیم how many sisters. اینجا باید بشه does. you هم باید بشه she have. گفتم میگه do does اینا رو توی اون ویدیوهای فور کورنرز گفتم. تو همین بخش دوره مخصوص مکالمه و گرامر اونجا do does اگه مشکل دارید یاد خواهید گرفت کامل. How many sisters does she have. چند تا خواهر او داره. اینجا گفته I have 3 sisters. من 3 تا خواهر دارم. باید بگید she has 3 sisters. she has به این شکل she has او دارد 3 sisters. سوال پرسیده why don't you get them keychains. خب اینو به این صورت سوال میپرسیم که نیت چه پیشنهادی میده. What does Nate suggest. suggest یعنی پیشنهاد دادن. What does Nate suggest. یعنی نیت چه پیشنهادی میده. میگیم she suggests. he ببخشید. he suggests اس سوم شخص هم باید بگیره. keychains پیشنهاد دست کلید میده. خب اینجا نیت گفته you have a big family. تو خانواده بزرگی داری. سوال میپرسیم آیا ترسا خانواده بزرگی داره؟ به این شکل Does she have she حالا یا ترسا Does she have a big family? Does she have a big family? خانواده بزرگی داره؟ جواب بدید Yes she does. آره داره. Yes she does. با does به خود does هم باید جواب بدید. گفته How old is your brother? برادر چند سالشه؟ ما هم اینو میگیم برادرش چند سالشه. میگیم How old is her brother? How old is her brother? برادرش چند سالشه؟ میگیم He's 12. What's his name? اسمش چیه؟ His name is Sebastian. خب بچه قسمت C میگه listen گوش بدید. Write the changes you hear. بنویسید تغییرات که میشنوید above the bold words. بالای کلمات که بولد شده یعنی این قسمت های پررنگ. خب من این قسمت های پررنگ رو الان میخواد تغییر بده. تغییراشو مینویسم بعد مجدد مکالمه رو صدای مکالمه رو با تغییرات جدید پخش میکنم و تغییرات رو بالاش مینویسم. پس شما سری بعد که پخش میشه مکالمه یعنی الان که پخش میکنم دیگه این قسمت های سیاه رنگ رو نخونید. این قسمت های قرمز رنگ بالاش که مینویسم رو بخونید. بریم Let's go. Hi, Teresa. Did you get gifts for your family yet? No, I don't know what to get my sisters. How many sisters do you have? I have 3 sisters. How about keychains? That sounds good. And now something for my brother. You have a big family. How old is your brother? He's 12. What's your brother's name? His name is Sebastian. خب بچه بریم به صفحه بعد. قسمت language booster چند تا اصطلاح داریم. asking about family شما راجع به خانواده‌ات میپرسی و اون نفر دومم describing family members توصیف اعضا خانواده‌اش رو انجام میده و جواب شما رو میده. شما سوال میپرسی Do you have any brothers or sisters؟ یعنی آیا هیچ برادر یا خواهری داری؟ بچه به جای کلمه brothers or sisters خب میتونیم از این کلمه siblings هم استفاده کنیم. siblings یعنی در واقع برادر خواهر. Do you have any brothers or sisters؟ برادر خواهر داری یا do you have any siblings؟ یا میتونیم بپرسیم how many یعنی چی؟ یعنی چند تا. خب how many brothers and sisters do you have؟ چند برادر خواهر داری؟ خب جواب میدید که no I'm an only child یعنی تک فرزند. بعد میگید ان یعنی یه دونه. من یه دونه تک فرزندم. بعد حتما انم به کار ببرید. I'm an
only child. پس این اصطلاح I'm an only child معنی تک فرزندم. یا I have one brother. یه برادر دارم. I don't have any sisters. I don't have any sisters. یعنی هیچ خواهری ندارم. یا مثلا میگی که I have one brother. یه برادر دارم. ولی I don't have any sisters. این سیستر هم باید جمع بسته بشه. ولی هیچ خواهری ندارم. اگه برعکسه میگید I have one sister. یه خواهر دارم. یا I have two sisters. دو خواهر دارم. I have three sisters. سه خواهر دارم. But یه but میتونید اضافه کنید. اما I don't have any brothers. هیچ برادر ندارم. I have two older sisters. دو خواهر بزرگتر دارم. یا میخوای بگید دو برادر بزرگتر دارم. میشه I have two older brothers. دو خواهر کوچیکتر دارم. میشه I have two younger. یعنی جوانتر. اینجا younger. I have two younger sisters. یا مثلا گفته I have an older sister. یه خواهر بزرگتر دارم. And a younger sister. یه خواهر کوچیکتر. یعنی بچه این خیلی خوبه برای موقعی که شما بچه وسط هستید، در واقع از نظر سنی وسط قرار گرفتید، یکی بزرگتر از شماست و یکی کوچیکتر از شما تو وسط قرار گرفتی، میگه I have an older sister. یه خواهر بزرگتر دارم. And a younger sister. و یه خواهر کوچیکتر. حالا برادرم باشه میتونی sister رو بکنی brother. سوال بعدی Is your cousin single? آیا کازین شما سینگله؟ یعنی مجرده؟ کازین گفتم میتونه پسر یا دختر باشه. عمه، پسر یا دختر عمه، خاله، دایی، عمو. گفته no he isn't. نه نیست. He's married. He's married. یا اگه سینگل مجرد باشه میگید yes he is. He is single. اگه دختر باشه no she isn't. She's married. Married یعنی متأهل، ازدواج کرده. خب سوال بعدی How old are your sisters? شما اگه چند تا خواهر داری میگه خواهران چند سالشونه. اگه چند تا برادر داری میگیم How old are your brothers? اگه یه دونه خواهر داری میگیم How old is your sister? اگه یه دونه برادر داری میگیم How old is your brother? خب فرض کن شما چند تا خواهر داری. میگه one sister is 15. یه خواهرم 15 سالشه. And the other is 24. بچه the other یعنی اون یکی دیگه. And the other is 24. و اون یکی دیگه هم 24 سالشه. و سوال آخر Do you have any children? آیا بچه داری؟ Children جمع childه. Yes I have one son. آره یه پسر دارم. یا I have one daughter. آره یه دختر دارم. یا yes I have one son and one daughter. آره یه پسر یه دختر دارم. اگه هیچی ندارید میگید no I don't have any children. ببینید پس میگید که no I don't have any children. نه من هیچ بچه‌ای ندارم. مثال اینجا زده Do you have any brothers or sisters? آیا برادر یا خواهری داری؟ گفته no I am an only child. و بچه در قسمت تلفظ که قسمت پایانی این درس هست pronunciation ببینید اون final S sounds یعنی اون صدای آخر چطور تلفظ میشه. یا صدای س میده گاهی وقتا صدای ز میده. My father's father یعنی بابای بابام. Is my grandfather بابا بزرگمه. My father's صدای ز میده. Number 2 My parents یعنی اینجا صدای س میده. My parents daughter یعنی دختر والدین من is my sister میشه همون خواهر من. Number 3 My brother's brother یعنی برادرم is my brother. دوباره برادر خودم میشه. اینجا ز خونده میشه. My cousins اینجا هم ز خونده میشه. My cousin's parents والدین پسرم یا دخترم خاله اینا are my aunt and uncle میشه عمو یا خاله یا aunt یا aunt هم میگن. خاله یا عمه یا uncle عمو دایی من میشه. خب 2 سوال بپرسیم و درس رو به پایان ببریم. What family member is your mother's son?
family member چه عضو خانوادت میشه؟ میشه پسر مادر مادرت. خب ببینید این چه نسبتی با شما داره. شماره 2 What family member چه عضو خانوادت میشه؟ Is your father's, mother's, daughter's, son, sister. اوه چقدر طولانی معما شد. میشه خواهر، پسر، دختر، مادر باباتون. این واقعا معمای پیچیده است. یه خودتون فکرشو بکنید. خب بچه‌ها به امید دیدار شما در درس‌های بعدی. یادتون باشه که این دوره مکالمه که اینجا نوشتم مکالمه اضافه گرامر از مبتدی تا پیشرفته 2 تا کتاب رو همزمان داریم درس میدیم. این کتاب Speak Now و کتاب Four Corners جلد طرح روی جلد Speak Now رو الان بهتون نشون میدم. Thank you so much and goodbye.